قله ماه رمضان ایام قدر و لیالی مبارکه قدر است. ما به این قله رسیدیم، از فرصت بی‌نظیر توسل و تضرع و دعا و طلب از پروردگار عالم استفاده کنیم و این ماه ضیافت الهی است، برترین ضیافت‌های الهی در همین ایام مبارک است. این دعایی که شما می‌خونید، این توسلی که شما می‌کنید، این اشکی که می‌ریزید، اینا همه ضیافت‌های پروردگار است که به شما اعطا شده. قدر اینها رو بدونید، برای خودتون و همه برادران دینیتون و کشورتون و جامعهتون دعا کنید و مطمئن به اجابت باشید. در روایت هست که وقتی دعا میکنید اطمینان داشته باشید که این دعا مستجاب میشه. از طرف پروردگار هیچ قصوری وجود نداره، اون کرم محض است. گاهی هستش که ظرف ما آمادگی نداره برای گرفتن اون لطف و رحمت الهی. سعی کنیم با استغفار، با توجه و تضرع بیشتر خودمون را آماده دریافت رحمت